سلام به شما. امروز میخوایم پرده از راز یه ماده غذایی فوق‌العاده برداریم. یه چیزی که به طور طبیعی از شریان‌های شما محافظت میکنه و سلامت قلبتون رو تضمین میکنه. آماده این؟ بزن بریم. اول به این عدد بزرگ روی صفحه نگاه کنید. 80%. میدونید این یعنی چی؟ یعنی 80% حملات قلبی اصلاً ربطی به اون داستان همیشگی رسوب کلسترول و گرفتگی آروم آروم رگ‌ها نداره. شوکه شدید نه؟ پس مقصر اصلی کی؟ بله، مقصر اصلی و خطرناکتر یه چیز دیگه است. تشکیل ناگهانی یک لخته خون. این لخته میتونه توی چند ثانیه جریان خون رو قطع کنه و عامل اصلی بیشتر سکته‌های قلبی و مغزی باشه. خب، حالا بیاید یکم عمیق‌تر بشیم و ببینیم این لخته‌های خطرناک اصلاً چطوری و چرا به وجود میان. ببینید، بدن ما یه سیستم اورژانس هوشمند داره. وقتی دیواره یه شریان آسیب میبینه، پلاکت‌های خون مثل آمبولانس سریع خودشون رو به محل میرسونن و به هم میچسبن تا جلوی خونریزی رو بگیرن. اما مشکل از جای شروع میشه که این واکنش بیش از حد قوی عمل میکنه و همین پلاک نجات بخش تبدیل به یه سد مرگبار میشه. یه حقیقت جالب. تا حالا به این فکر کردین که چرا بیشترین آمار حملات قلبی بین ساعت 6 صبح تا ظهره؟ دلیلش جالله. اول صبح سطح هورمون استرس یعنی کورتیزول توی بدن ما به بالاترین حد خودش میرسه. کورتیزول بالا باعث میشه خون ما یه جورایی چسبناکتر بشه و تمایلش به لخته شدن بیشتر بشه. این نشون میده که استرس چقدر مستقیم روی سلامت قلبمون تأثیر داره. خب، برای دهه‌ها یه راه حل خیلی معروف برای مقابله با این خطر وجود داشته که احتمالاً همتون شنیدید. بیایید یه نگاهی بهش بندازیم. آسپرین واقعاً یه شمشیر دولب است. از یه طرف خون رو رقیق میکنه و جلوی تشکیل لخته رو میگیره که عالیه. اما اون روی سکه چیه؟ خطر زخم‌های شدید گوارشی یا حتی بدتر از اون خونریزی مغزی. دقیقاً به همین دلیله که امروزه دیگه دکترها اون رو مثل نقل و نبات برای همه تجویز نمی‌کنن. و دقیقاً همین جاست که طبیعت با یه راه حل هوشمندانه و شگفت‌انگیز وارد بازی میشه. یه ترکیبی که میتونه همون کار مفید رو انجام بده اما بدون اون عوارض ترسناک. اسم این قهرمان EPA هست. این یه نوع اسید چرب امگا 3 هست که کارش خیلی ساده و هوشمندانه است. کاری میکنه که پلاکت‌های خون ما کمتر به هم بچسبن. در واقع چسبندگیشون رو تنظیم میکنه. اینجا قشنگ میتونید ببینید چطور کار میکنه. فکر کنید پلاکت‌های عادی مثل چسب قطره‌ای هستن. خیلی قوی و سریع میچسبن. EPA میاد و این چسب رو یکم ضعیف‌تر میکنه. نه اونقدر که دیگه کار نکنه. فقط در حدی که از یه واکنش افراطی و خطرناک جلوگیری کنه. یعنی پلاکت‌ها هنوز کار ترمیم رو انجام میدن اما دیگه به شکل دیوانه‌وار به هم گره نمیخورن. و نکته کلیدی دقیقاً همینه. تحقیقات نشون داده که تأثیر EPA برای جلوگیری از لخته شدن خون کاملاً با دوز پایین آسپرین برابری میکنه. این یعنی ما یه جایگزین طبیعی و خیلی مؤثر در دست داریم. خب، اگه تا اینجای کار مطالب براتون جالب و مفید بوده، همین الان ما رو دنبال کنید تا تحلیل‌های کاربردی بعدی رو از دست ندید. خب، حالا میرسیم به سوال اصلی و هیجان انگیز. بهترین منبع طبیعی برای به دست آوردن این ترکیب شگفت‌انگیز و بقیه مواد مغذی که بهش کمک میکنن چیه؟ درسته که ماهی‌های چرب مثل سالمون عالی هستن، اما قهرمان اصلی ما یعنی غنی‌ترین منبع روغن کبد ماهی کاد هست که یک سر و گردن از بقیه بالاتره. حالا چرا انقدر روی روغن کبد ماهی کاد تأکید می‌کنیم؟ چون فقط داستان EPA نیست، این یک کار تیمیه. شما EPA رو دارید که ضد لخته است. بعد ویتامین آ وارد میشه مثل یه تیم تعمیرکار که دیوارهای آسیب دیده رگ‌ها رو ترمیم میکنه و در آخر هم ویتامین دی که میاد و پلاک‌های کلسترول رو محکم و باثبات میکنه تا یهو پاره نشن و فاجعه به بار نیارن. این سه تا با هم یه تیم رویایی برای قلب شما میسازن.
خیلی خوب، بیایید یه جنبندی سریع بکنیم. فهمیدیم که خطر اصلی لخته شدن ناگهانی خونه و یه ترکیب طبیعی به اسم EPA که به وفور توی روغن کبد ماهی کات پیدا میشه، میتونه مثل یه سپر دفاعی از ما محافظت کنه. واقعاً برامون مهمه که بدونیم این اطلاعات چقدر براتون مفید بوده. حتما توی کامنت‌ها نظرتون رو به ما بگید. و اگه فکر میکنید کسی توی دوستان یا خانواده‌تون هست که این اطلاعات میتونه بهش کمک کنه، لطفاً این ویدیو رو براش بفرستید. به اشتراک گذاشتن آگاهی یکی از بهترین کاراست. و در آخر شما به ما بگید دوست دارید توی تحلیل بعدی سراغ چه موضوعی بریم؟ پیشنهادات شما به ما کمک میکنه تا دقیقاً همون چیزی رو بسازیم که بهش نیاز دارید. ممنون که وقت گذاشتید. حمایت شما به ما انگیزه میده تا با هم قدم به قدم به سمت ساختن یک جامعه آگاهتر و سالمتر حرکت کنیم. تا تحلیل بعدی مراقب خودتون باشید.